آهنگی که تو سکانس معروف پایتخت پخش شد یه داستان غمگین پشتشه. 500 سال پیش تو مازندران طالب و زهره عاشق هم شدن، ولی چون طایفه هاشون با هم مشکل داشتن زهره رو دادن به یکی دیگه و طالب برای همیشه از ایران رفت هند و تو غربت مرد. محلی ها میگن وقتی خبر به گوش زهره رسید به بهونه شستن لباسا رفت لب رود و دیگه هیچ وقت برنگشت. نتون بلال رگلی ها کنه قلم تش بزنم دی ها کنه نتون به تمهلر دست فایرم نتون به ترک عاشقی ها کنه نوونه به هارو تتیده ندارو بلبل شونه دارو نینه